دو تا فیلم، یکی از اونا با حضور مستقیم شیطان به عنوان یکی از کاراکترهای اصلی، دومی هم یکی از کارگزارهاش میاد و کلی خون و خونریزی به پا میکنه. اولی فانتزی عاشقانه، دومی کاراگاهی وحشت. سلام، مخلصین به سینمازیز، خیلی خوش اومدین. سینمازیز کانالیه که به فیلم ها از منظر خاصی نگاه میکنه، منظری که به زندگی نزدیکتره و سعی میکنه از فیلم ها برای توضیح زندگی استفاده بکنه. علاوه بر نقد و معرفی فیلم و سریال های روز، هر از چندگاهی هم سراغ فیلم های شاهکار گذشته و محبوب های IMDb میرم و اونها رو از همون منظر خاص بررسی میکنم. لنگ دراز یا لانگ لگز این روزها سر و صدای زیادی به پا کرده. یه فیلم مستقل کم بودجه که تونسته توی فروشش خیلی موفق عمل بکنه. درباره یه مأمور FBI به اسم لی هارکر که یه حس ششمی داره، یه جور شهودی داره. به خاطر همین درگیر یه جور پرونده میشه که مربوط میشه به یه قاتل سریالی که از سالها پیش قتل‌های خودش رو شروع کرده و امروز تبدیل به یک معمای درست حسابی برای FBI شده. نکته جالب این فیلم در مورد عواملش اینه که کارگردانش اوز پرکینز، پسر آنتونی پرکینز، بازیگر معروف فیلم روانی هیچکاک، یکی از فیلم‌های ترسناک کلاسیک، و آهنگسازش هم پسر دیگشه به اسم الویس پرکینز که هر دوتایی ستایش شدن توسط منتقدا، هم کارگردانی فیلم و هم آهنگسازی با اون تم خاصی که تونسته توی فیلم ایجاد بکنه. نیکولاس کیج که بازیاش توی ژانرهای مختلف خیلی معروفه، این بار سراغ یک فیلم ترسناک رفته با یک گریم بسیار سنگین و داستانی هم که در مورد مواجهه کاراکتر اصلی با نیکولاس کیج هست شنیدنیه که بهش نگفتن، تا حالا ندیده این گریم نیکولاس کیجو و وقتی مواجه میشه ضربان قلبش چند برابر میشه و اون بازی واقعیه که تونسته از بازیگرش بگیره. یکی از الگوهای ژانر وحشت زنده شدن چیزی هولناک از گذشته است، یعنی منشأ ترس برمیگرده به گذشته. توی فیلم مادر کاراکتر اصلی لی هارکر چیزی رو دور نمیریزه و به نوعی این اشاره داره به همین قضیه که چیزی در گذشته مانده و امروز سر برآورده. فیلم روی شکل خاصی از ترس تاکید داره. به جای اینکه بره سراغ افکت‌های صوتی، جلوه‌های بصری ترسناک یا در واقع اون وحشت فیزیکی، رفته سراغ کندوکاو روانی و ترس‌های پنهانی که توی وجود همه ما هست. بخشی از این ترس‌های مذهبیه. توی تریلر فیلم اگر ببینید یک دیالوگ از فیلم گنجونده شده و اون اینه که صدای مادر لی هارکر رو میشنویم که ازش میپرسه نمازهات رو همچنان به موقع میخونی. یه جنبه ترسناک دیگه از این فیلم تأکیدش روی مسخ شدگی آدماست. این که آدم‌ها به سببی دیگه کنترلی روی رفتارشون ندارن و این رفتار ممکنه چیز به شدت هولناک و وحشتناکی باشه. Do you still say your prayers? عامل ترس یک جورایی ترکیب بین ترس‌های مذهبی و روانشناختیه. اینکه یک چیزی از ذهنت کنترل تو رو طوری در دست بگیره که آگاهیت به صفر برسه و فرمان اون رو بدونه که تو اراده‌ای در اون داشته باشی انجام بدی. به لحاظ روانشناسی اون چیزی که فروید اسمش رو اید میگذاره، اون بخش از وجود ما که شامل غرایزمون میشه و در بسیاری از مواقع سرکوب میشه، این ممکنه دوباره سر بر بیاره و کنترل ما رو در دست بگیره. حالا فیلم چطوری این رو به ترس‌های مذهبی ما وصل میکنه؟ این که شیطان میشه نمادی از بخشای از ذهن ما که سرکوب شدن، خاطراتی که به ناخودآگاه ما فرستاده شدن و وقتی نیروهای شیطانی میان، یعنی همون چیزهایی که از اراده ما رو ساقط میکنن، باعث میشن که افراد کارهایی انجام بدن که بدون که خبر داشته باشن فوق‌العاده وحشتناکن.
جا برای تحلیل این صحبت ها خیلی زیاده، ولی چون قراره تو این ویدیو اسپویل نداشته باشم به یک فرصت دیگه موکول میکنم و میرم سراغ فیلم شیطانی دوم. В реальной жизни никакого Воланда не существует. Поверьте, он существует. Сегодня что-то случится. Квартиру возьмите, только голову отдайте. من بخشی از آن نیرو هستم که با اینکه همواره خواهان شر است خیر عمل میکنم. دیالوگی از نمایشنامه فاست که چندین بار توی فیلم مرشد و مارگاریتا شنیده میشه و اشاره داره به نگاه متفاوتی به شیطان. Čas nastal. فیلم مرشد و مارگاریتا برخلاف فیلم اولی که در موردش صحبت کردم یعنی لنگ دراز، فیلم به شدت پرخرجیه، بر اساس یک رمان نوشته شده، فیلمنامه‌اش اوریجینال نیست و تصویر متفاوتی از شر و نیروهای شیطانی به ما نشون میده. این فیلم اقتباسی از رمانی به همین نام نوشته بولگاکوف که باز خودش اقتباسی از نمایشنامه فاست. نمایشنامه فاست اثر گوته با یک پیش پرده شروع میشه که درباره یک دیالوگی بین خدا و شیطانه. شیطان اسمش اونجا مفیستوفلسه که توی این فیلم به این اسم توی این تصویر ابراز ارادت کرده. ولند که اسم شیطان توی این فیلمه انعکاسش توی آب به شکل ام دیده میشه که به نوعی اشاره‌ای داره به نمایشنامه فاست و اسم مفیستوفلس. خدا و شیطان قرار میذارن اگه تونستی روح بنده مقرب من یعنی فاست رو که یک دانشمنده به انحطاط بکشونی، اجازه میدم که روحش رو با خودت به جهنم ببری. مفیستوفلس پیش فاست میاد، ابتدا در قامت یک سگ، بعد در قامت یک دانشجو و بعد خودش رو معرفی میکنه، وعده لذت بی‌نهایت به اون میده و فاست هم تعهد میکنه اگر چنین لذتی به اون چشونده بشه قول میده که روحش رو بفروشه به مفیستوفلس. این قرارداد بین انسان و شیطان توی آثار مختلف مورد ارجاع قرار گرفتن. اگه یادتون باشه توی فیلم شاینینگ وقتی جک به اون حد از جنون میرسه و به اون باری میره که کاملا تخیلیه، میگه حاضرم روحم رو به شیطان بفروشم برای یک گیلاس مشروب. Итак, Марго, за роль моей королевы, чего вы желаете? Я хочу, чтобы все стало как было. توی نمایشنامه گوته هم فاست عاشق مارگاریت میشه، یک عشقی که در نهایت موجب نجاتش میشه و رستگاریش اتفاقا از همین عشق میاد. اما یک تفاوت اساسی که مرشد و مارگاریتا با نمایشنامه فاست داره این که موضع نمایشنامه فاست نسبت به مفیستوفلس، نسبت به شیطان کاملا منفیه و یک نیروی شر دونسته میشه که باید از گزند اون خودمون رو حفظ بکنیم. منتها تو فیلم مرشد و مارگاریتا ولند بر اساس همون دیالوگی که از نمایشنامه فاست براتون همین ابتدای این بخش از ویدیو گفتم نیروی شری نیست، یعنی انگار یک فلسفه‌ای داره این فیلم برگرفته از رمان که در دنیا شر هم کارگزار خیره، یعنی خیلی نمیشه بین اینها مرز مشخصی کشید و بگیم که شیطان به عنوان اون چیزی که معروف شده به عنوان نماینده شر تماماً باید از اون دوری کرد. بعضی وقتها شر منجر به خیر میشه. فقط یک بخشی از فیلم رو بخوام مثال بزنم اینه که ولند به عنوان شیطان کسی که به شدت کفری میشه از این که کسی کفر بگه، یعنی بگه خدا وجود نداره. یک جورایی نقدیه به جامعه کمونیستی شوروی اون دوره، یک نقد سیاسی هم داره و بعد کسیه که دغدغه روز مصلوب شدن مسیح رو داره به شدت و اتفاقا یک چیزی که باعث میشه اون به کاراکتر اصلی جذب بشه نمایشنامه‌ای هستش که این کاراکتر در مورد مسیح داره می‌نویسه. می‌بینید چقدر مرز بین خدا و شیطان اینجا در هم می‌آمیزه. Угадали. А вы? Ангел. Скорее ведьма. И что же вы пишете? Есть одна новая задумка, но Но?
Ama обречена. باید این فیلم رو ببینید تا ظرافت این نگاه رو درک بکنید، اینکه چطور ما بین چیزها مرز میکشیم و این مرزه میتونه ما رو از ادراک بخشی از جهان محروم بکنه. فیلم به لحاظ جلوه‌های بصری فوق‌العاده است، بازی‌ها هم بازی‌های خیلی قوی هستند. فقط ممکنه یه خورده اسم‌ها مثل همه آثار روسی شما رو اذیت بکنن. هر فردی به چندین نام خونده میشه طبق اون چیزی که در زبان روسی، در فرهنگ روسی رایجه. بخش دیگه هم ممکنه پیچیدگی داستان باشه، چون رمان مرشد و مارگاریتا رمان خیلی مفصلیه و قرار بوده توی یک فیلم خلاصه بشه. فیلم هم یه خورده منظرش رو عوض کرده، یعنی مرز بین واقعیت خیال رو یه خورده محو‌تر کرده و ما نمیدونیم تا کجا واقعیت تا کجا خیاله. باعث میشه که داستان تا حدی پیچیده بشه، اما انقدر جلوه‌های بصری خوبن، تصویرها فوق‌العاده‌ان و بازی‌ها چشمگیرن. به نظرم فیلم تا انتها شما رو خواهد کشوند. امیدوارم تونسته باشم این دو تا فیلم رو به طور جذابی براتون معرفی کرده باشم. اگر اینطوره لایک و سابسکرایب شما به این ویدیو این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا برنامه‌های بعد.